چی شد که نشد؟ این موضوع این قسمت از برنامه وضعیت قرمز است. مهمان این قسمت بابک شکرابی است. روزی نه چندان دور خواهم گفت اینجا آبادان است. بابک، چی شد که 2 سال پیش جمعیت این هم اومد بیرون؟ بزرگترین اعتراضات در 4 دهه گذشته بود، طولانی ترین اعتراضات در 4 دهه گذشته بود، اما به سرانجام نرسید. من قبل از اینکه به این قضیه اشاره بکنم محمد جان، به یه نکته باید اشاره بکنم. ببینید این روند براندازی یک مسیری که ما داریم طی می‌کنیم و این تصور رمانتیک که میتونه به شکل یک واقعی خودجوش ناگهانی ظرف یک هفته صورت بگیره رو باید از ذهنمون بیرون بکنیم و امروز اینجایی که ایستادیم رو باید مقایسه بکنیم با سال 1396 قبل از قیام دی 96 و انتخابات ریاست جمهوری اسلامی بود. خودتون به خاطر دارین چگونه عواملش در خارج از کشور تبلیغ میکردن، چه تعدادی از ملت رو فریب دادن. صف‌های طولانی در سفارت‌های جمهوری اسلامی در خارج از کشور رو مشاهده میکردیم، حضور مردم در انتخابات رو میدیدیم. تو این فاصله کم ما یک مسیر بسیار طولانی رو طی کردیم و این یک پیروزی بوده. اگر 2 سال پیش اون خیزش و اون جنبش و اون نتیجه نهایی که ما میخواستیم ختم میشد، خب واقعا نتیجه ایدئالی بود که هممون دنبالش بودیم. اما به هر جهت در طول این مسیر هم ما مرتبا باید آسیب شناسی بکنیم چه اتفاقاتی افتاده که مانع پیروزی ما شده، ولی این باید همراه با این واقعیت باشه که مسیر طولانی رو طی کردیم. من فکر می‌کنم بزرگترین عاملی که مانع پیروزی ما در اون مقطع زمانی شد این بودش که این تفکر متعددی وجود داشت که فکر می‌کردن همه افکار رو باید بیارن در یک جا، یک آلترناتیو مشخص نباید به جامعه ارائه داده بشه، باید همه سلائق درش گنجیده بشه و این باعث این شده بود که یک تصویر سردرگمی در جامعه صورت بگیره. یه چیزی می‌خواستن پایین بکشن ولی خب باید به دنبال چی می‌رفتن. من فکر می‌کنم بزرگترین مشکلی بود که ما داشتیم. امروز ما یک گفتمان حاکم داریم، یک گفتمان برتر داریم، اون گفتمان ملی هستش. رهبر این جنبش مشخصه از دیده افرادی مثل من، ایشون ولیعهد ایران هستن، پادشاه ایران هستن. تعداد دیگه ممکنه که فقط به عنوان رهبر جنبش بهشون نگاه بکنن، ولی اون چیزی که مشخص هست چه در داخل کشور و چه در خارج از کشور، این شخص شاهزاده هستن که دارن این حرکت رو هدایت میکنن و این جای خوبی هستش که ایستادیم. اگر این به قول معروف موضوعی که امروز حاکم شده اگر 2 سال پیش حاکم بود، به نظر من همون موقع ما به پیروزی میرسیم. این نکته رو من اشاره بکنم. ببینید حتی نیروهای سرکوبگر رژیم نیاز دارن بدونن که به قول خودمون، به اصطلاح خودمون، کتن کیه. اگه اسلحه‌شون رو دستشون گذاشتن زمین، باید با کی طرفن، با چه شخصی باید روبرو باشن و اون شخص چه برنامه‌ای داره برای فردای ایران. این چیزایی بودش که 2 سال پیش مشخص نبود. نیروهای سرکوبگر هم نمیدونستن واقعا چه آینده‌ای در انتظارشون خواهد بود اگر اسلحه‌شون رو زمین بگذارن. امروز ما از همه اونها گذر کردیم. برجت این بخشی از اون دلایلی بودش که من فکر می‌کنم اون جنبش پیروز نشد، ولی باید با یک نگاه مثبت به کل قضیه به نظر من بنگریم. بابا چقدر خوبه که اینقدر آسیب شناسانه نگاه می‌کنه. اصلا هدف من از این ویژه برنامه‌هایی هم که گذاشتم همین بود که بتونیم آسیب شناسی بکنیم. چقدر کوتاه و جامد در 2 دقیقه 3 دقیقه کل اتفاقات رو گفتی. بیام سراغ نقدهایی که میتونم داشته باشیم، یعنی نقدهایی که وجود داره. قبل از هر چیز فکر می‌کنین که فرقه جنون و 57ها در اون انقلابی که مردم داشتن رقم میزنن، هرچند که من هم همانند تو بر این باورم که انقلاب‌ها یک شبه اتفاق نمیفته. ما یک کار فرهنگی باید بکنیم، بسترسازی باید بکنیم. چرا؟ چون که نمی‌خوایم اون اشتباه 57 تکرار بشه. بعد خیلی بسترها رو باید آماده بکنیم. جامعه برخی از پتانسیل هاش رو باید بشناسه، رهبر خودش رو باید بشناسه. در تمام این موارد باید موافقم، ولی خب نقش فرقه جنون و 57 ها در اون خیزشی که شکل گرفت، ملتی که به سمت انقلاب ملی پیش رفتن، سرخورده شدن، یه جاهایی ناامید شدن، نقش 57 و فرقه جنون چقدر بود؟ نقش بسیار منفی رو بازی کردن. ببینید ما اصلا از ابتدای، من فکر می‌کنم از واقعا 23 بهمن 57 اگر که همه چیز رو میگذاشتیم در دست آخوندا باشه،
مطمئن باشیم بخش‌های بزرگی از جامعه به سرعت از اونها جدا می‌شدن. ولی ما یه سری گروه‌ها رو داشتیم، یه سری افکار رو داشتیم، یه سری افراد رو داشتیم که اینا مرتباً در حال بزک کردن جمهوری اسلامی بودن در طی همه این سال‌ها. مثل کی؟ مثل جبهه ملی، مثل مجاهدین، مثل کمونیست‌ها. اینا همشون مرتباً خواستن برگردن بگن که اشتباهاتی صورت گرفته، اما جمهوری اسلامی خوبه، اما پتانسیال اینو داره که بخواد یه کاری انجام بده. شما اصلا برنامه اصلاحات رو نگاه بکنید، ببینید این ایده اصلاحات رو چه افراد به جامعه ایرانی فروختن. بخش بزرگی از اون به قول معروف فروشندگان دورگرد اصلاحات اتفاقا همین افرادی بودن که دیدگاه‌های چپ داشتن، اتفاقا همین افرادی بودن که وابستگی داشتن به عنوان مثلا جبهه ملی و خیلی مجاهدین. حتی اینها در درون خود جمهوری اسلامی همیشه این رو متوجه می شدن. اگر که جمهوری اسلامی اون چهره عریان و کری خودش رو به نمایش بذاره، خیلی طبیعی هستش که مردم جایگزینی رو که قابل لمس، درک و تجربه کردن و جای اون برخواهند گذاشت و اون دولت شاهنشاهی بوده. به همین خاطر اونا مرتباً سعی کردن که به دولت شاهنشاهی ایران حمله بکنن، به دستاوردهای دولت شاهنشاهی ایران حمله بکنن، حتی اگر به این بها باشه که ایران، اموال ملت ایران، مردم ایران تحت ظلم باشن، اموالشون به غارت بره و غیر و ذالک، به خاطر اینکه اونها شرایط کنونی رو به مراتب نزدیکتر به اون شرایط اهداف غایی خودشون میبینن تا ایرانی که تا قبل از بهمن 57 بوده. به همین علت بوده که اینها در طی همه این سالها مرتبا در حال بزک کردن جمهوری اسلامی بودن. در درون خیزش مهسا شما نگاه کنید چه فشار عمده‌ای رو اینا داشتن وارد می‌کردن به شخص شاهزاده که برگردن بگن که نه، رهبرانی وجود دارن در داخل ایران هستن، اینها وابسته به جمهوری اسلامی نیستن و اینا میتونن این توانایی رو دارن که بتونن کمک بکنن با کمترین هزینه جمهوری اسلامی رو پایین بکشن. و ما شاهد هستیم که اتفاقا برعکس این قضیه داشت اتفاق می‌افتاد. حتی رهبرانی که در خارج از کشور علم کرده بودن، اینها به دنبال سرنگون کردن جمهوری اسلامی نبودن و اصولا ذاتاً نمیتونن جمهوری اسلامی رو سرنگون بکنن، چون در نهایت با بهمن 57 زاویه ندارن، مشکل ندارن. ممکنه با بعضی از مقاله‌ای که بعد از بهمن 57 اتفاق افتاده زاویه داشته باشن، ولی چون ذات مشترک با جمهوری اسلامی دارن، طبیعی است که دنبال سرنگون کردن جمهوری اسلامی هم نبودن. بنابراین در پاسخ به سوال شما، نه تنها در اون مقطع زمانی 2 سال پیش نقش بسیار منفی رو بازی کردن، بلکه در طی 42-43 سال قبل از اون هم همین نقش منفی رو بازی می‌کردن. قبل از اینکه سوال بعدی رو از بابک بپرسم، لایک کنید، کامنت بذارید، در سوشال مدیا خودتون برنامه‌های مجله تصویری سینما رکس رو به اشتراک بگذارید. اونایی که خارج از ایران هستن پایین سوپر چت و تانکس رو میتونن بزنن و از مجله تصویری سینما رکس میتونن حمایت مالی بکنن. کسانی که از طریق پیپل بخوان کمک کنن داخل اینستاگرام و توییتر میتونن دایرکت بدن تا مشخصات پیپل رو بهشون بدن. مجله تصویری سینما رکس صدای مستقل شماست، هیچ اسپانسری به جز شما نداره. بابک، در مورد نقش فرقه جنون صحبت کردی، در مورد حالا به نقد خودمون ملی گرایان و ایران دوستان هم خواهم رسید، اما خب چه موفقیتی جمهوری اسلامی داشت در سرکوب، در به انحراف کشیدن اون قیام ملی که شکل گرفت بعد از به قتل رسیدن جمهوری اسلامی. به هر حال جمهوری اسلامی به یک پیروزی داشته دیگه، این که اون انقلاب به سرانجام نرسید، به ثمر نرسید، بخشش پیروزی جمهوری اسلامی. چه پیروزی‌های جمهوری اسلامی داشته که بتونیم بهش بپردازیم، اون باگ‌هایی که وجود داشته رو بتونیم رفعشون بکنیم. به هر حال نمیتونیم بیایم بگیم که آقا جمهوری اسلامی رفتنیه. بله جمهوری اسلامی رفتنیه، به جمهوری اسلامی دیکتاتوره، بله جمهوری اسلامی دیکتاتوره، اما آنالیز باید ازش داشته باشیم دیگه، یک آنالیز رفتاری و استراتژیکی باید ازش داشته باشیم. این نکته خیلی نکته مهمیه. متاسفانه امواج از احساسات رو هر از گاهی یا خودش به طور خودجوش به وجود میاد، یا اینکه جمهوری اسلامی پشت سر داره این امواج رو به وجود میاره، مردم رو تحریک میکنه که در اون مقاطع زمانی اینقدر احساسات چیره میشه بر مردم و غالب میشه که اصلا به حرف منطقی گوش نمیدن. همه اینا رو گفتم که به این نکته اشاره بکنم. ببینید از ابتدای جنگ غزه من در هر فرصتی که برام پیش اومده به این قضیه اشاره کردم که جمهوری اسلامی بی‌آبروترین هست در داخل خود ایران و اینکه ما بخوایم اجازه بدیم جمهوری اسلامی سود ببره از جنگ اسرائیل با عرب با فلسطینیان در غزه، این بزرگترین اشتباهی که میتونه مرتکب بشیم، به خاطر اینکه در میان بخشی از جامعه جهانی ممکنه برای خودش اعتبار بخره
و متاسفانه ما شاهد بودیم دفاع بی قید و شرط یک سری از افراد در اپوزیسیون از اسرائیل متاسفانه به زیان نه تنها اسرائیل بوده بلکه به زیان خیزش ملی ما بوده. ما باید این واقعیت رو بپذیریم که در درون جنگ جنایات صورت میگیره، یک چیز خیلی طبیعیه. انسان‌های بیگناه کشته میشن، سربازهایی هستن که ممکنه برخلاف دستوراتی که از مقامات بالاتر خودشون دارن مرتکب جنایاتی بشن. انسان هست، اون شور جنگ هست، همقطاری‌های خودشو میبینه داره کشته میشه. عکس‌العمل‌های بسیار عجیب و غریبی از انسان‌ها صورت میزنه. اگر ما بخوایم از همه اتفاقاتی که میفته بخوایم دفاع بکنیم، قطع مسلم برابر این رفتار جمهوری اسلامی رو داریم تایید میکنیم در میان بخشی از جامعه جهانی که فکر میکنن اتفاقات و جنایاتی که داره صورت میگیره عاملش اسرائیل هست. این بزرگترین اشتباهی که ما میتونیم انجام بدیم. ما همیشه به اعتقاد من باید متذکر میشدیم اگر جنایتی داره در غزه صورت میگیره مقصر اصلی جمهوری اسلامیه. نکن بابک سر این که مقصر اصلی جمهوری اسلامی در غزه و این جور چیزا کاملا باید هم نظر هستم، اما در مورد مثلا بحث اون خیزش ملی که شکل گرفت، خب مثلا موفقیت‌های جمهوری اسلامی رو اگر من بخوام اینجوری سرانگشتی بگم، خب یکی از بزرگترین موفقیت‌هاش به دست گرفتن سوشال مدیا بود. دومین موفقیتش اون هدایت اون نیروهای سایبریش در لباس نمیدونم اپوزیسیون یا اینکه ملی گرایان یا اینکه نمیدونم طرفداران شاهزاده رضا پهلوی بود. خیلی‌ها اومدن به بهونه اینکه طرفدار شاهزاده رضا پهلوی هستن یا اینکه ملیگرا هستن، ایران دوست هستن، اومدن تفکرها و ایدئولوژی‌های جمهوری اسلامی رو پیاده کردن. یا کارهای دیگه‌ای که کردن، مثلا به عنوان مثال یکی از کارهایی کردن، خب در این 2 سال خیلی از افرادی که داخل ایران بودن، سلبریتی بودن، بازیگر سینما بودن، اومدن بیرون از ایران، اومدن در سمت درست تاریخ ایستادن، اومدن گفتن آقا شاهزاده رضا پهلوی. بعد به این دلیل که اون افراد ساخته و پرداخته حالا سینما یا تلویزیون در جمهوری اسلامی بودن، جمهوری اسلامی شروع به تخریب اونها کرد، شروع کرد به واسطه عوامل نفوذی که بیرون از ایران داره. به هر حال وقتی که وزیر سابق اطلاعات خود جمهوری اسلامی میگه که ما روزنامه نگار و نمیدونم فلان و بیسار و اینها بیرون خیلی بیشتر از داخل داریم که آدم‌های ما هستند، نمیتونیم این کد، این کلید واژه و این کدها رو نمیتونیم نادیده بگیریم. خیلی از این اتفاقات رو رقم زد که سبب پیروزی جمهوری اسلامی بود. یعنی اینکه جمهوری اسلامی سرکوب کرد، اعدام کرد، تیر مستقیم زد، چشم بچه‌های وطن ما رو کور کرد، ولی یک سری دیگه کارهای دیگه هم کرد که اصلا به اونا پرداخته نشد. میخواستم بهش برسم، میخواستم برگردم به این قضیه اشاره بکنم که ما یه جنبه خارجی موفقیت‌های جمهوری اسلامی رو داریم و در ابتدای صحبتم عرض کردم، گفتم بی‌آبروترین هستش در داخل خود مرزهای ایران. در خارج از مرزهای ایران متاسفانه موفق شده بخشی از جامعه جهانی رو که بر علیه اسرائیل مواضعی گرفتن، در میان اونها خودشو موجه جلوه بده و در میان اونها خودشو به عنوان یک دولتی که میتونه به واقع نه یک دولت تروریستی، نه یک حکومت تروریستی، بلکه یک حکومتی که در برابر ظلم ایستاده، این تصویر رو خودش ارائه بده. این کاری که در خارج از کشور ما ایرانی‌ها باید تلاش بکنیم که چهره عریان جمهوری اسلامی رو نشون بدیم و نشون بدیم که هر اتفاق در اون منطقه و چه بسا در بسیاری از مناطق جهان داره میفته، عامل بی‌ثباتی و این اتفاقات جمهوری اسلامی. اما در بخش داخلی شما به درستی اشاره کردید و من هم می‌خواستم بهش برسم. ببینید الان 1 سال و بالغ بر 1 سال و نیم شاهزاده از این منشور مهسا خارج شدن. در طی 1 سال و نیم گذشته ما حداقل باید 10 تا ارگانیزیشن گردن کلفت ایجاد کرده بودیم، 10 تا ارگانیزیشن پویا فعال با هدف کاملا مشخص که اینا در خدمت پیشبرد اهداف شاهزاده باشه. این کار رو یکی از دلایلی که تا به حال صورت نگرفته اتفاقا همین نیروهای نفوذی هستن. همین نیروهایی هستن که در خودشون رو در قالب پادشاهی خواه 2 آتشه معرفی میکنن. من نمیگم همه اون افراد عوامل جمهوری اسلامی هستن، ولی افراد احساسی رو جمهوری اسلامی میتونه توسط عناصر نفوذش در دام بندازه و این معضلی بوده که ما باش روبرو بودیم که اینا تبدیل شدن اتفاقا به بزرگترین عاملی که ممانعت میکنن از به وجود اومدن چنین حرکتایی. در رابطه با ریزش، حالا شما از این واژه استفاده نکنید، ولی در رابطه با پیوستن بخش‌هایی از عناصری که از جمهوری اسلامی جدا میشن و فاصله میگیرن شما صحبت کردین و این خیلی مهمه. ببینید ما باید آماده این قضیه باشیم. اگر میخوایم هزینه سرنگون کردن جمهوری اسلامی رو برای ایران و برای ملت ایران به حد اقل برسونیم، ما باید ابزارهایی رو داشته باشیم که از اون ابزارها بتونیم استفاده بکنیم برای افرادی که میان از جمهوری اسلامی جدا میشن و به ما میپیوندن. در عین اینکه
از اونها کمک میگیریم برای سرنگون کردن جمهوری اسلامی، در این حین که این پیام آغوش باز رو داریم به افرادی که دستانشون آغشته و آلوده به خون مردم نیست، از اونها داریم دعوت میکنیم که بیان در سمت درست تاریخ بایستن، اما در عین حال باید ابزاری داشته باشیم که این افرادی که میان به ما میپیوندن نتونن این جنبش رو به انحراف ببرن، چون بر جهت این احتمال وجود داره که بخشی از این افراد کماکان با جمهوری اسلامی همکاری داشته باشن و عناصر نفوذی باشن. این چیزی هستش که ما باید درکش بکنیم، باید براش راهکار پیدا بکنیم، باید ابزارهایی رو داشته باشیم. ولی اینکه برخورد باشه که هر کسی از جمهوری اسلامی جدا شد رو بخوان به قول معروف با فوش و لگد به پیشوازش برن، این رویه خوبی نیست. این رویه شاهزاده نبوده، این جزء توصیه‌های شاهزاده نبوده. اگر بخوایم که افرادی که وارد میشن رو به قول معروف بذاریم، به قول خود ما ایرانی ها بذاریم رو سبد و نمیدونم حلواشون هم بکنیم، اینم کار درستی نیستش. باید اینها رو بیاریم، ابزاری وجود داشته باشه که اطمینان حاصل بکنیم که اینا فقط میتونن به این جنبش خدمت بکنن، نه اینکه جنبش رو به انحراف ببرن. به واقع این جنبش باید یک رود خروشان باشه که کسی از بیرون نتونه مسیرش رو عوض بکنه. اگرم کسی اومد مسیرش رو عوض کنه، مثل توفاله این رودخونه رو پس بزنه، پرتش بکنه به ساحلش. این کاری که باید انجام بدیم. این عیبی هستش که به ما وارد هست، این نقصی هستش که ما داریم. باید گام‌های استوار برداریم. بعد افرادی که افراد شاخص خدمتتون عرض کنم که جناح ما هستن، در این بخش با هم همکاری‌های بیشتری داشته باشن که این صداهای رادیکال کمتر شنیده بشه، صداهای رادیکالی که مانع به وجود اومدن هر جنبش، سازمان و پیشرفت اهداف میشه. بابک، نکات خیلی خوبی اشاره کردی. جدا از این که حتی این یه نکته رو بگم، این سر بحث ریزش ها که صحبت کردی، واقعا این نقد خیلی درستیه. هم باید راست آزمایی بشه، هم باید مطمئن بشیم. ولی خب پیشفرض بخش عظیمی از ایرانگرایان و ایران دوستان اینه که آقا هر کس که میاد این سمت، نمیدونم آدم جمهوری اسلامی، نه آقا همشون آدم جمهوری اسلامی نیستن. بعدم ما نمیتونیم از ریزش حرف بزنیم، بگیم آقا ریزش بشه، حرف شاهزاده ریزش، ما هم بگیم بله ریزش، بعد پذیرای هیچ کس نباشیم. هر کس که اومد حمله بکنن. اینم باید واقعا یه راهکاری نسبت به این قضیه باید اندیشیده بشه. جدا از اون ضعف‌های دیگری هم که مثلا وجود داره، اینه که آقا مثلا الان هیچ چیزی نداریم که ما هیچ بانک اطلاعاتی از انجمن‌ها، احزاب، گروه‌هایی که ملی‌گرا هستن وجود نداره. اصلا اطلاعاتی در اطلاعات جامعه‌ای که آقا ما چند گروه یا چند حزب ملی‌گرا یا ایران دوست یا طرفدار پادشاهی داریم وجود نداره. مثلا در حوزه حقوق بشر هیچ گونه سازمان حقوق بشری نیست که از بچه‌های آسیب دیده یا پناهجویانی که در ترکیه یا دیگر کشورها هستند و تفکرات ملی و ملی‌گرایانه دارن حمایت‌های نمیدونم حالا نمیگم مالی، حمایت‌هایی بکنن بتونن کمکشون بکنن، راهنماییشون بکنن. حتی یه روزنامه‌نگار حقوق بشر در حوزه بچه‌های ملی‌گرا اصلا نداریم. واسه همین بچه‌ای که خب تفکرات ملی و ملی‌گرایانه دارن در رسانه‌ها خیلی گمنام میمونن. اتفاقاتی که باید واسهشون بیفته رقم نمیخوره. به عنوان سوال آخری که ازت دارم، از فقه جنون صحبت کردیم، از سهم جمهوری اسلامی در به سرانجام نرسیدن این انقلاب. هرچند که انقلاب ما بالاخره به سرانجام خواهد رسید، تا این 2 سال نشده میشه در آینده نه چند دور خواهد شد. چون که انقلاب‌ها یک شبه رقم نمیخورن. اما در حد 2-3 دقیقه چه نقدی به خود ملی‌گرایان هست؟ الان 2 ساله که خیلی اتفاقات دیگر رقم افتاده، سازماندهی‌های بیشتری کردند، تفکر غالب الان تفکر ملی و ملی‌گرایی است، ولی باک‌هایی هم داریم دیگه. چه نقدی به ملی‌گرایان و ایران دوستان داری؟ همین که شما گفتین یکی از مهم‌ترینش همینه. ما راهکارهایی رو باید ارائه بدیم که بتونیم چجوری میتونیم بخشی از که در خدمت جمهوری اسلامی هستن، حالا از هنرمند و از ورزشکار و افرادی که در شاخه‌های متعدد جمهوری اسلامی، چه نظامی چه انتظامی چه امنیتی دارن فعالیت میکنن برای جمهوری اسلامی، بتونن از اون جدا بشن، به سمت ما بیان. موضوع دیگه که خیلی مطرح هستش این هستش که به اعتقاد من رایزنی‌هایی باید صورت بگیره با سیاستمداران منطقه‌ای و سیاستمداران جهان، ولی مهمترین سیاستمداران منطقه‌ای هستش. الان ارتباطاتی با دولت کنونی اسرائیل وجود داره. ما این ارتباطات رو باید بسط و توسعه بدیم به همه بخش‌های سیاسی اسرائیل، به خاطر داشته باشیم که نیروهایی بودن که حالا تجزیه طلب یا مجاهدین و غیر و ذالک با دولت‌های منطقه‌ای برجت همکاری‌هایی داشتن و این یه سابقه طولانی‌تر از همکاری ما با این کشورها و دولت‌های این کشورها داره. بنابراین ما باید بتونیم فراتر از یک دولت، یک کشور، بتونیم ارتباطاتی رو با همه دولت‌ها و بخش‌های سیاسی این کشورها به وجود بیاریم. این موضوع خیلی مهمیه.
یه بار دیگه تاکید میکنم روی این قضیه که ما بتونیم ابزارهایی رو بسازیم، به وجود بیاریم که بتونیم بخشایی رو که از جمهوری اسلامی جدا میشن و به ما میپیوندن رو بتونیم بپذیریم. یکی چیزی که الان به ذهنم میرسه به عنوان مثال میگم، ببینید افرادی که از جمهوری اسلامی جدا میشن کمترین کاری که میتونن بکنن در اون حیطه‌ای که فعالیت داشتن میتونن بیان برگردن از شیوه کار جمهوری اسلامی پرده برداری بکنن، بگن چگونه بوده، چه افرادی همکاری داشتن و غیر ذالک. خود این میتونه گام مثبتی باشه، هم برای اینکه مردم بتونن این افراد رو بیشتر باور داشته باشن، چون به قول معروف در قوطی رمزهای جمهوری اسلامی رو باز میکنن و در عین حال دارن تعهد خودشون رو به این سو دارن نشون میدن با در اختیار گذاشتن این اطلاع. این به نظر من یکی از کارهایی که میشه صورت بگیره. و نکته مهم دیگه هم که به ذهنم میرسه این هستش که خب همونطور که عرض کردم افراد و گروه‌ها و سازمان‌ها و احزابی که بر جهت فعالیت‌های محکم‌تری دارن جزو بخش شاخص جبهه ما محسوب میشن شروع به همکاری‌هایی بکنن در این اختلاف نظراتی که وجود داره و این رو ما باید بپذیریم که امکان نداره همه ما به یک نقطه‌ای برسیم که بخوایم یک سخن رو بگیم. موقعیت شاهزاده رو مد نظر داشته باشیم. شاهزاده اگر که واقعا ایشون رو قبول داریم به عنوان پادشاه ایران، به عنوان ولیعهد ایران، ایشون باید در جایگاهی قرار بگیرن که منافع کل ملت ایران رو حفظ بکنن. اگر که بخوایم ایشون رو در شرایطی قرار بدیم که سایر بخش‌های جامعه ایرانی خودشون رو و منافعشون رو حمایت شده از طرف ایشون پیدا نکنن، ما به واقع جایگاه ایشون رو تضعیف کردیم. این حالا در رابطه با سایر نیروهای بخش‌های مختلف جامعه هستش، اما در رابطه با بخش درونی خودمون حداقل کاری که ما باید بکنیم این هستش که باید بپذیریم یک اختلاف نظرهای وجود داره و چه بسا که این اختلاف نظرها خیلی جدی باشه، ولی در این بخش اگر نتونیم همکاری بکنیم این موقعیت رو برای شاهزاده ایجاد نکردیم که سایر بخش‌های جامعه هم به ایشون نگاه بکنن به عنوان پدر ملت ایران، به عنوان کسی که از منافع تمام ملت ایران دارن حمایت میکنن. این جایگاه رو ما باید برای ایشون به وجود بیاریم و کار ایشون رو راحت تر بکنیم. ولود منم کاملا با شما هم رأی و هم صدا و هم نظر هستم، ولی خب متاسفانه کسانی که باید این کارها رو بکنن نمیکنن. به عنوان مثال همین چند وقت پیش حزب ایران نوین با نمیدونم 15 تا 20 تا گروه و حزب و اینا اومدن سر رهبری شاهزاده رضا پهلوی بیانیه دادن، از اونور نمیدونم حزب مشروطه و هفته آبان رفتن واسه خودشون دادن، بعد اینا به اونا گفتن که آقا ما واسه خودمون میدیم شما واسه خودتون بدید، در حالی که به باور من همه باید جمع میشدن در یک جا و یک بیانیه مشترک میدادن. همه اینها خیلی نمیدونم خود مهم پنداری که بعضی از احزاب دارن یا اینکه نمیدونم برخی از احزاب میگن ما قدمت بیشتری داریم. آقا میگه نمیدونم شرابه که هر چی قدمتش بیشتر باشه شما باید بالاتر باشید. نمیدونم واقعا اگر واسه احزاب و افراد اگر برای ایران دارید کار میکنید و برای ایران دارید حرف میزنید و هدفتون ایران، این منیت ها رو باید بذارید کنار، بدون هیچ تعارفی باید منیت ها رو بذارید کنار که خیلی از این افراد این منیت ها رو نمیذارن کنار، پاسخگوی ملت نیستن، پاسخگوی پرسش ها نیستند و یکی از بزرگترین مشکلاتی که دیگری که ما داریم اینه که آقا تعارف، همه درگیر تعارفن، در روبرو با یکدیگر خوبن، بعد نمیدونم کارهایی که باید انجام بدن رو انجام نمیدن، اون جاهایی که باید کنار شاهزاده باشن، صدای شاهزاده باشن، طرف شاهزاده باشند نیستن، فقط از اسم شاهزاده میخوان وام بگیرن. آقا از اسم شاهزاده اگر وام میگیرید که حداقل کنار شاهزاده هم بمون و این رفتارها رو نکنید. صحبت پایانی چیزی داری؟ این نکته رو بگم. ببین محمد جان، اصلا این تصور که ما بتونیم همه بیان با هم دیگه یه سری کارهای مشترک انجام بدن شاید انتظار خیلی بعیدی باشه. من یه پیشنهاد دیگه دارم. من معتقدم آقا تقسیم کار بکنیم. هیچ لزومی نداره همه با هم بیایم یه کاری رو انجام بدیم. اگر که از من خوشتون نمیاد و این همه به قول معروف اجزای دیگه اپوزیسیون هستش که میتونه کارهایی داشته باشن که در کنار هم دیگه تبدیل بشن به اون ماشین براندازی، در اون بخشی که استعدادشو دارید، امکاناتشو دارین و تجربهشو دارین فعالیت بکنید. شما فعالیت خودتون رو بکنید، دیگری فعالیت خودشو میکنه. در نهایت وقتی که به قول معروف این اجزا به اون حالت اپتیموم و بهترین حالت کارایی خودشون برسن، ارتباطات به نظر من به شکل ارگانیک به وجود میاد. من اگه اطمینان داشته باشم که در بخش دفاع از حقوق بشر محمد در بلژیک داره بهترین کار ممکنه رو انجام میده،
علیرغم اینکه حالا ممکنه که با شما رابطه خاصی نداشته باشم، علیرغم اینکه ممکنه انتقاداتی به شما داشته باشم، این رو میپذیرم که این بخش در دست شماست و اگر من چیزی دیدم که با اون نتیجه گیری های من همسو نبود انتقادم رو عنوان میکنم. ولی من به عنوان مثال در بخش دیگه‌ای مثلا برای لابی کردن در فلان کشور دارم فعالیت میکنم، من تمام توجهم متمرکز بکنم به این بخش، شما تمام توجهتون متمرکز بکنید به بخشی که درش هستین و یک روز ممکنه که شما تلفن رو بردارین زنگ بزنین بگین فلان کسی شما که لابیگری کردین، شما که به فلان دولت یا به اون حزب خاص در کشور خاص نزدیک هستین، یک ایرانی هستش در این کشور گرفتار شده، شرایطی ازتون خواهش میکنم که به این قضیه رسیدگی بکنیم. چقدر این نکته که درست و به جایی رو بابک اشاره کردی، تقسیم کار واقعا ای کاش که احزاب، گروه ها و کسان افرادی که ملیگرا هستن این تقسیم کار اگر تقسیم کار رو بکنیم به باور من بخش عظیمی از مشکلات حل خواهد شد. افراد، گروه ها، احزاب بر اساس توانایی های خودشون کار رو انجام بدن. صحبت تموم شد، صحبتی دارید ادامه؟ یه نکته دیگه هم بگم، این که بابک مثال زد، آقا من و بابک هیچ مشکلی نداریم، داشت مثال داشت میزد، چون یه مدت هم بابک سفر بود و در برنامه نیامده بود، تعدادی دایرکت میدادن که چرا بابک شکرابی نیست و نکنه مشکل پیدا کنه. آقا من با هیچ کس مشکل ندارم، بابک هم خیلی دوستش دارم، خیلی انسان خوشمشرب، خیلی انسان خوشفکر، خوشخنده، زیبارو و خیلی آدم حسابی و مشتی هم هست. و جان میگم دم شما گرم، دم خودت گرم، قربانت آقا. لایک کنید، کامنت بذارید، در سوشال میدیا خودتون به اشتراک بگذارید. اونایی که بیرون از ایران هستید پایین سوپر چت و تانکس رو بزنید تا از مجله تصویری سینما رکس حمایت مالی بکنید. کسانی که بیرون از ایران هستند میتونن در اینستاگرام و توییتر دایرکت بدن تا مشخصات پیپال رو بهشون بدم، از طریق پیپال اگر میخوان کمک بکنن کمکی بکنند. و اما در پایان ملت شریف ایران در دو بلاتون به جونم بخوره. ملت شریف ایران بی قضا بلا باشید. ملت شریف ایران مرواتون به همه روزه. جنگ زده تک تک شما محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. علامتی که همتون میشنوید اعلام خطر یا وضعیت قرمز است و معنی و مفهوم آن این است که حمله هوایی انجام خواهد شد. محل کار خود را ترک و به پناهگاه بروید.